همیشه صبحتون بخیر. من پیشا پیش نمیدونم حالا تو ویدیو مشخص میشه یا نه، ولی من یک مقداری صدام گرفته. پیشا پیش صحبت اون عذرخواهی نمی کنم، چون منم نمیخواستم سرما بخورم. حقیقتا میدین از دست منم خارج بود. البته خیلی جالبه، من چند وقت پیش سرما خورده بودم. آره. الان میخوام قهوه‌مو بخورم، بعد برم مدیتیشنم انجام بدم، بعد با هم دیگه بریم مطب دکتر که من آزمایش خون بدم. بچه این دختر من ناز خاتونه، اولین گلدونیه که تونست کنار من زنده بمونه، سبز بشه، رشد بکنه. گلدونای قبلی همشون خوش شدن. البته یه بار تقصیرم، چرا بازم فکر کنم تقصیر منه. من رفتم یک گلدونی رو گرفتم که این گلدون آپارتمانی نبود، یعنی مثلا مخصوص این بود که تو بذاریش توی باغچه یا کلا باید بیرون از اتاق بود. و من فکر کردم این گلد فروشی اومده اینو گذاشته بیرون جلوی درشون، چون صرفا جا نداشتم داخل. من اینو یه 2-3 هفته‌ای داشتم، میگم خدا این داره که خشک میشه. بعد رفتم گل فروشی، گفتم که آره این چرا مثلا داره خشک میشه، خاکش مشکل داره، من دارم آب میدم مثلا. و یه آقا خندید گفتش که اینو احیانا که توی اتاقت نگه نمیداری. بنجیبم چرا؟ و خندید گفتش این باید بیرون باشه. ولی خلاصه حالا درصد من اونم بیرون گذاشتم، باز خشک شد. یه دونه دیگه هم داشتم، اون هم خشک شد هم خاکش شروع کرد کپک زدن. نمیدونم چرا، با اینکه من با فاصله زیاد مثلا بهش میوانم آب میدادم، ولی خاکش خیلی کپک زد دیگه. این تا اینجا اولین گلدونی بوده که سالم مونده. بعد یه دونه اینجا، ما یه دونه فینگیلی جدید داریم، نگاه کنیم. یه دونه هم این سر شاخشه، من خیلی هم تکونش ندادم. اینجا 2 تا گوگولی قراره در بیاد. قربونت برم من عزیزم، ممنون از اینکه واقعا با شرایط من تطبیق پیدا کردی و هستی. قربونت برم. من رفتم آزمایش خونم رو دادم. اگه براتون سواله که من چرا قبل از آزمایش یه قهوه ساده انتخاب نکردم برای اینکه ناشتا باشم، علتش اینه که دکترم مثلا اوکی داده بود که میتونی ناشتا نباشی واسه آزمایش. حالا اگه براتون سوال شده بود که دکترم اوکی داده بود. ولی الان میخواستم در مورد یه موضوعی باهاتون حرف بزنم. نمیدونم، احساس میکنم شاید شماها هم مثلا با این موضوع روبرو شده باشین و شاید مثلا این حرف رو بتونه بهتون کمک بکنه. من این چند وقت سطح استرس و نگرانیم خیلی زیاد بود. کلا آدم استرسی ام، یعنی کوچیکترین چیز میتونه توی من استرس ایجاد بکنه، ولی این چند وقت سطحشون خیلی بالا بود. مخصوصا مثلا من یه بدی که دارم اینه که موقعی که بیکارم مثلا همش میشینم فکر میکنم اینجورم که آینده مثلا باید چه جوری باشه و اینا، بعد ناخودآگاه استرس میگیرم در رابطه با آیندم. و داشتم چند وقت پیش توی اینستا میگشتم، برخورد کردم به یه ویدیویی از آقای امید آهنگرانی، اگه اسمشون رو درست بگم. بعد توی این ویدیو داشتم میگفتن که تو هر کاری که بکنی، اون چیزی که مال توه در نهایت به تو برمیگرده، چون سازوکار سیستم اینجوریه، کائنات، دنیا، خدا اون چیزی که برای تو در نظر بگیره در نهایت به تو برمیگرده و چیزی هم که مال توه به زور میکنن تو جیبت اگر تو نخوای. ولی حالا اگه تو یه چیزی رو بخوای که مال تو نیست، خودت هم بکشی اونو بهت نمیدن. برام اینقدر نگران نباشین، برین اون کاری که باید انجام بدین رو انجام بدین تو طول روز و بذارین سیستم خودش داره کار میکنه و تو اصلا نمیتونی جلوی اتفاقی رو بگیری که مثلا نیفته. اون لحظه موقعی که مثلا این ویدیو رو دیدم، نمیدونم یه حس آرامشی بهم داد. الان 1-2 روزه که مثلا مرتب این هر روز سعی میکنم مثلا این ویدیو رو هی نگاه کنم که یادآوری کنم ببین قد مثلا نگران نباش، اتفاق خودشون در جریانن، تو فقط باید روتین یا اون برنامه‌ای رو که داری واسه خودت انجام بدی. همه چیز در جا و در تایم خودش اتفاق میفته، در زمان خودش اتفاق میفته، اصلا نیازی نیستش که ما نگران باشیم. و فکر کنم حدوداً 1-2 ماه پیش اگر باز درست یادم باشه، مد گل یه استوری گذاشته بود
که داشت میگفتش که اتفاقاتی که توی زندگی ما میفتن خنثان و این ما آدماییم که مثلا میگیم که اوکی این اتفاق مثبته، اون اتفاق منفی، این اتفاق خوبیه و این کی نیست. و این چند وقتم اینجوری بودم که چقدر جالبه که مثلا یه چیزی داره رخ میده و من میگم که این اتفاق بدیه چون اون چیزی نیستش که من میخواستم، در صورتی که اون اتفاقی که مثلا از نظر من بده ممکنه در واقع یه اتفاق خیلی خوبی باشه واسه اینکه مثلا من یه چیزی یاد بگیرم. میدونین چی میگم؟ یعنی منظورم اینه که هر چیز خوبی که داره اتفاق میفته توی زندگیمون در نهایت منجر به این میشه که مثلا ماها رشد بکنیم، به اون رشد شخصیتی، رشد عقلی برسیم، تجربه کسب بکنیم. میدونین صرفا اتفاقات خنثان واقعا و شاید اون چیزی که مثلا ما میخوایم دیرتر بهمون برسه شاید مثلا نرسه چون مال ما نیست. این یه چیزی بودش که دوست داشتم مثلا بهتون بگم. یعنی خودم نیاز داشتم یکی بیاد مثلا دستامو بگیره و زل بزنه تو چشام بهم که اینقدر نگران نباش، همه چی اوکی میشه، همه چی مثلا تایم خودش اتفاق میفته، حالو دریاب، اینقدر توی آینده نباش. چون کلا وقتی آدم‌ها خیلی درگیر گذشته یا آینده‌ان واقعا از لحظه‌شون لذت نمیبرن و من همیشه یکی از استرسایی که دارم اینه که نتونم از اون تایمی که در اختیارم قرار داده شده استفاده کامل رو ببرم. مثلا همینه که اکثر اوقات استرسیم یا مثلا اینجوریم که از صبح که بلند میشم با تا شب مثلا همه این کار رو انجام بشه و اگه نشه مثلا دیگه اون روز اصلا روز خوبی نبوده و اینا. یعنی من یه آدم فوق کمال‌گرایم، بعد اینجوریم که از صبح که مثلا پا میشم همینطور واسه خودم پشت سرم برنامه چیدم، مثلا این ساعت تا این ساعت این کار انجام بدی، روتین صبح اینجوریه، روتین شب اینجوریه و این از یه لحاظ خوبه. اینجوریم که دارم از تایمم از هر لحظه دارم سعی می‌کنم استفاده کنم، این خوبه. ولی از این لحاظی هم خوب نیست چون من همیشه در حال انجام دادن کاریم که چون فوق کمال‌گرام قرار نیست تاییدیه کامل و مثلا از سمت خودم بگیرم و این چند وقت حس میکردم که مثلا تنبل شدم، کاری انجام نمیدم، از زمانم به درستی استفاده نمیکنم و این در حالیه که من از صبح تا شب برنامه دارم واسه خودم. بعد هفته پیش داشتم با تراپیستم حرف میزدم، گفتم که آره مثلا من حس میکنم که زندگی خاکستریه و احساس میکنم که مثلا زمانی که الان دارم درست استفاده نمیکنم. بعد تراپیستم اینجوری بود خب توضیح بده مثلا روزا چجوریه و اینا. و موقعی که من داشتم توضیح میدادم یه لبخند زد و گفتش که تو از صبح تا شب همش پشت سر هم کار برای خودت چیدی، خیلی جالبه که مثلا به خودت میگی که آدم تنبلی هستی. و من اونجا خندیدم گفتم که آره این مشکل رو من دارم و یه مشکلی هم دارم اینه که مثلا بعد از 2 سال خورده تراپی هنوز مغز من داره مقاومت میکنه توی شکوندن این الگو و اینجوری هم که بابا بس دیگه بذار من از زندگیم لذت ببرم. چون وقتی که مثلا اینجوری میشه من کارا رو انجام میدم ولی مشکلی که اینجاست اینه که من هیچ لذتی از انجام دادن اون کار ندارم چون هی همش در حال دویدنم، هی مثلا بودو الان مثلا به اون برنامه بعدی نمیرسی، بودو الان دیره شد، بودو فلان، استرسی میشی. درش من اینجوریام که نمیفهمم من روزم چجوری گذشت و تراپیستم اینجوری بودش که شاید بهتر باشه یکم برنامه‌تو سبک‌تر بکنی برای اینکه بتونی هم بفهمی داری چیکار می‌کنی، هم سعی کنی که لذت ببری دیگه. اینکه میگی زندگی خاکستریه مثلا ممکنه که از ضربه‌چین باشه که تو فقط این ربات داری از صبح پا میشی تا شب کارتو انجام میدی و روز بعدی همینجوریه دیگه. خلاصه اون تصمیم گرفتم به خودم آف بدم و اگرم شما مثل منی گفتم شاید این حرفو مثلا بتونه کمکتون بکنه. خلاصه که زندگی در جریان واقعا. به قول یکی از آشناها که میگفتش که زندگی بالا پایین داره و مثل یه موج میمونه، گاهی اوقات آدم بالاست گاهی اوقات آدم پایینه، اتفاقات دارن میفتن و سعی کنیم یکم بیشتر خودمون رو دوست داشته باشیم، یکم از زندگیمون سعی کنیم لذت ببریم. داشتم آماده می شدم که برم سینما، میخوام برم فیلم بوگونیا رو ببینم. کیمیا و مهراد خیلی تو بلاگشون ازش تعریف کردن دیگه، منم وسوسه شدم که برم ببینم. منتها قبلش خواستم یه آپدیت بدم در رابطه با کتابام. الکمایز رو دارم میخونم، فکر کنم صفحه 100 خورده هم 120 اینا. تا اینجای داستانش خیلی خوبه، یعنی اینجوری هم که احساس میکنم 1000 صفحه واقعا میارزه برای خوندنش. البته
هنوز اولشم، ولی خب. و یه چیزی هم که خیلی دوست دارم، من کاراکتر مرد و زن اصلی اینا دارم هم دیگه کل میکنن، دوتاشون اصلا از هم دیگه خوششون نمیاد و هی مثلا این داره اون تیکه میپرنه، اون داره این تیکه میپرنه و اینجوری هم که نایس. اوایلشه دارم از اون یعنی اون جوی که بین کاراکتراست خندم میگیره. این در حالیه که میدونم در چپترهای آینده قراره زار بزنم، اما فعلا اوایلشه من دارم میخندم. خوبه، پیشنهاد میکنم واقعا بریم بخونینش، ولی میگم چون دارک فانتزیه حتما اون صفحه وارنینگش رو برین چک بکنین، آخر کتابه. بعد اگه مثلا بخوام یه فضای نزدیک مثلا به داستان بگم، اینجوریه که فضای نزدیک ترینش البته شبیه ها، عین هم نیستن، دنیاها کاملا متفاوتن. ولی مثلا شما فرض کنین که قسمت آخر هری پاتر از ولدمورت شکست میخوره و خب دیگه الان فرض کنین چی میشه دیگه، تمام طرفدار هری پاتر قراره مثلا بمیرن، بعد یا هم مثلا دنیایی بعد از جنگ شما با تصور بکنین. این دقیقاً توی همون وایب شبیه هم، ولی میگم باز کاملا متفاوتن اصلا. تا اینجای داستان من واقعا ازش راضیم، داره ازش خوشم میاد. کاراکتر مرد داستانم که البته ببین خوب چیزیه ها، خب دختره داشت مثلا توصیفش، دختره که نه البته این شخص سومه از راوی مثلا میگن داستانو داره تعریف میکنه. راوی که داشت مثلا توصیفش میگن خیلی خوب چیزیه، ولی الان رو مخ منه. آره الان رو مخ منه، ولی خب خوب چیزیه. آره این از این. بعد بچه‌ها اگر که دوست دارین که مثلا من کتابایی که میخونم و بیام براتون تعریف کنم که مثلا دقیقاً داستانشون چی بوده، برام تو کامنت ها بنویسین، چون من خیلی خوشحال میشم وقتی در مورد کتابام حرف میزنم. آره خلاصه که اگه میخواین بنویسین ان شاءالله اینو بعد از چند ماه میتونم، الکمیست رو بعد از چند ماه میتونم بیام براتون تعریف کنم که اصلا داستانش چیه. یه کتاب دیگه هم که دارم میخونم الکمیسته، که الکمیست میشه همون کیمیاگر پائولو کویلو، اسمشون نزدیک این الکمایز، این الکمیست. اینم تقریبا اوایلشم، ولی داستانش قشنگه. من فکر می‌کردم که مثلا مثلا این کتابای روانشناسی طور، البته روانشناسی نیست، نمیدونم ژانرش چیه دقیقاً، ولی فکر می‌کردم مثلا اینجوری که نویسنده میاد شروع میکنه در مورد مثلا یه چیزی حرف زدن، فکر نمی‌کردم یه حالت رمانگونه یا حالت داستانگونه داشته باشه، که خب خوشم اومده فعلا تا اینجا، داستانش قشنگه. آره خلاصه که این دوتا رو من فعلا دارم میخونم، اینو شب قبل از خواب میخونم، اینم صبح. بچه‌ها فیلمش خیلی خوب بود، یعنی من یه تکه شما حوصله‌ام سر بره و دقیقاً همون تکه‌ای که حوصله‌ام داشت سر میرفت اوج داستان شکل گرفت. اصلا خیلی خوب بود، یعنی تو نمیتونستی پیش بینی کنی. زندگیمون رو با 2 قسمت تقسیم کرد. اصلا نمیتونستی پیش بینی کنی. خیلی ترسناک بود اولا. من که اصلا آدم هیچ نمیتونست پیش بینی کنه که الان بعدش چی میشه. ما اول گفتیم که خیلی خوب دلم برای شخصیت اولش سوخت. بعد اصلا 10 دقیقه که می‌گذشت بود که بابا چقدر طرف خنگوله. 10 دقیقه دیگه می‌گذشت گفتم اصلا من دیگه نمیدونم. واقعا خیلی فیلم خوبی بود. آره من پیشنهاد می‌کنم بریم ببینیم. فیلم سال به نظر من. کارگردانش همون کارگردان 100% اسکار می‌گیره. این کارگردانش همون فیلم چیزو ساخته، Poor Things. Oh my god. یورگوس لانتیموس. خیلی خدای فیلمش خوب بود. میارزید. منم واقعا دوست داشتم.